در ادامه سبک زندگی حسینی، زمانی که تاریخ امام حسین علیه السلام و روش و سیره آن حضرت رو بررسی می‌کنیم، می‌بینیم که میشه کنشگری حضرت و رفتارهای آن حضرت رو در 5 بخش تقسیم کرد. بخش اول کنشگری اجتماعی و اصول تمدنی حضرت هست. بخش دوم خدمت و اخلاق میانفردی و بخش سوم زیست خانواده و روابط عاطفی. بخش چهارم انضباط فردی و کمال اخلاق و در آخر هم بندگی و معنویت شهودی که قلب تپنده سبک زندگی هست. بخش اول اصولی هستند که در سبک زندگی امام حسین علیه السلام برداشت شده و الگوی کنشگری حسینی هستند در مواجهه با مسائل کلان روز. این آموزه ها فرد رو از یک عابد گوشه نشین به یک مجاهد تمدن ساز تبدیل می کنند تا کارهای اجتماعی نه به عنوان شعار بلکه به عنوان روش زندگی انجام بشن. در حقیقت این بخش دعوتیه به بازگشت به اون هویت اصیل اجتماعی که در خیمگاه امام حسین علیه السلام طنین انداز شد و فریاد زد هیهات من الذله. نهضت حسینی در ذهن و ضمیر تاریخ جریان مستمری هست که معیار سنجش حق از باطل در تمام عصرها حساب میشه. امام حسین علیه السلام در آغاز این حرکت تمدن ساز در وصیت‌نامه‌ای روشنگر به برادرش محمد ابن حنفیه پرده از جانمایه و ریشه این قیام بر می داره و می فرماید انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی ارید ان آمر بالمعروف و انها عن المنکر. من نه از روی سرمستی و نه برای فساد و ستم بلکه برای اصلاح در امت جدم قیام کردم و میخواهم امر به معروف و نهی از منکر کنم. این سخن منشور تمدنی و نقشه راه عمل کرده سیدالشهداست و نشون میده که سبک زندگی حسینی گریزی از مسئولیت اجتماعی نداره. دهه اول محرم فرصتیه تا مؤمنان فراتر از کنش‌های فردی نسبت به سلامت ساختارهای اجتماعی و مبارزه با انحراف‌های ساختاری جامعه احساس تکلیف کنند. امام در این ایام با بذل جان و آبرو به ما می‌آموزند که زیست مؤمنانه در انزوا معنا نمیشه بلکه در متن جامعه و در تقابل با ستم و جهل تبلور پیدا میکنه. بنابراین ما در بخش اول با کنشگری اجتماعی و اصول تمدنی که از زندگی حضرت برداشت می شود مواجه هستیم. با ما باشید در کانال مطالعات کاربردی اسلامی. ما رو سابسکرایب کنید، نظر بدید و ما رو تقویت کنید، به دوستانتون پیشنهاد بدید. ممنونم. التماس دعا. بارك الله فيك، بارك الله فيك.